أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. پس از آنکه پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم مکه را فتح کرده و به مدینه بازگشتند، برخی مأموریت‌ها نیز پیش آمد که من به ذکر آنها خواهم پرداخت. یکی از آنها مأموریت سریه قیس بن سعد بن عباده است. این واقعه در سال 8 هجری در ناحیه سدا رخ داد. هنگامی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم از جعرانه به مدینه بازگشتند، برای دعوت به اسلام سپاهایی را به مناطق مختلف اعزام فرمودند. چنانکه مهاجر بن ابی امیه را به سوی صنعا که پایتخت یمن است و زیاد بن لبید را به سوی حضرموت فرستادند و سپاهی دیگر آماده کردند که فرماندهی آن را به قیس بن سعد سپردند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم قیس بن سعد را با 400 نفر روانه فرمودند تا قبیله سدا در یمن را به اسلام دعوت نمایند. بر اساس روایت دیگر پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم دستور دادند که با قبیله سدا بجنگند. اگر این روایت صحیح باشد، هرچند روایت نخست صحیحتر به نظر می رسد، پس یقیناً از جانب آن قبیله خبرهایی مبنی بر آسیب رساندن به مسلمانان رسیده بود که بر اساس آن پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم چنین اقدامی فرمودند. اگر این خبر درست باشد و روایت صحیح باشد، آنگاه پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم برای این مأموریت پرچمی سفید بستند و پرچمی سیاه نیز به آنان سپردند. آنان در یکی از نواحی وادی غنا اردو زدند. غنا یکی از 3 وادی مشهور مدینه است که میان مدینه و احد قرار دارد. حضرت قیس فرزند حضرت سعد بن عباده سردار قبیله خزرج بودند. حضرت قیس بن سعد از جمله صحابه بزرگوار و جلیل القدر به شمار می رفتند. در هنگام فتح مکه، زمانی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم پرچم را از حضرت سعد بن عباده باز پس گرفتند، همان پرچم را به فرزند ایشان قیس سپردند. او مردی صاحب رأی و سوارکاری شجاع به شمار می رفت و در بخشندگی و سخاوت نیز بسیار مشهور بود. حضرت قیس در وادی غنا اردو زده بودند که یکی از افراد قبیله سدا به نام جیاد بن حارث از آنجا عبور کرد. او مدتی پیش مسلمان شده بود. هنگامی که آگاه شد این سپاه قصد حمله به قبیله او را دارد، تعجب نکرد، زیرا یقینا می‌دانست که قبیله‌اش در صدد آسیب رساندن به مسلمانان بودند و این سپاه در پاسخ به آن آمده است. به هر حال وقتی دید که قرار است به قبیله‌اش حمله شود، بیدرنگ به حضور پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم شرفیاب شد و درخواست کرد که سپاهی را که فرستاده‌اند بازگردانند. ضمانت می‌دهم که قبیله‌ام آسیبی به مسلمانان نرسانند و قول می‌دهم که آنان به تدریج اسلام را خواهند پذیرفت. یعنی یکی از ضمانت این بود که به مسلمانان حمله نکنند و زیانی نرسانند و ضمانت دیگر این که
به مرور زمان اسلام را بپذیرند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم سخن او را پذیرفتند و سپاه را بازگرداندند. این امر نیز نشان می‌دهد که هدف از اعزام سپاه فتح سرزمین یا تسلط بر قوم نبود، بلکه رساندن پیام اسلام و حفظ امنیت مسلمانان بود. همان گونه که حضرت زیاد بن حارث وعده داده بود، او نیز به وعده خود عمل کرد و هر از گاهی افراد قبیله‌اش اسلام را می‌پذیرفتند. اگر هدف مسلمان کردن اجباری بود، اجازه نمی‌دادند که آنان به تدریج و با درک و فهم اسلام را بپذیرند، بلکه مستقیما گفته میشد یا اسلام بیاورید یا شمشیر. به هر حال پس از آن که تبلیغ تدریجی انجام گرفت، آنان اسلام را پذیرفتند، زیرا حمله کردن و مسلمان ساختن به زور برخلاف تعلیمات اسلام و برخلاف عمل و سنت خود پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم است. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم پس از آن که آنان اسلام آوردند، حضرت زیاد را به عنوان امیر آنان تعیین فرمودند و برای قوم ایشان نیز اماننامه‌ای نوشتند و چون برای کسی که مسلمان شده بود نیازی به نوشتن اماننامه نیست، پس این اماننامه به این دلیل نوشته شد که برخی از آنان هنوز مسلمان نشده بودند. ذکر دیگری نیز از مأموریت سریه حضرت عیین بن حصن فزاری به سوی بنی تمیم آمده است. این مأموریت در ماه محرم سال 9 هجری به فرماندهی حضرت عیین بن حصن به سوی قبیله بنی تمیم انجام شد. پیش زمینه آن چنین بود که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم حضرت بشر بن سفیان را برای جمع‌آوری صدقات یعنی اموال زکات به سوی شاخه‌ای از قبیله خزاعه به نام بنو کعب فرستادند. این مردم میان سقیا و سرزمین بنی تمیم ساکن بودند. بر اساس فرمان حضرت بشر بن سفیان اموال زکات قبیله خزاعه از هر سو نزد او جمع می شد. بنی تمیم که هنوز مسلمان نشده بودند این اموال را بسیار زیاد دیدند و گفتند چرا او بی دلیل اموال ما را می گیرد و شمشیرهای خود را بیرون کشیدند. بنی خزاعه گفتند ما دین اسلام را پذیرفته ایم و این فرمان دین ماست که زکات بدهیم، شما را چه رنجی از این است؟ اما بنی تمیم گفتند این بشر بن سفیان حتی به یک شتر هم نخواهد رسید. با دیدن این وضعیت نزاع و درگیری، حضرت بشر بن سفیان بدون آنکه چیزی جمع‌آوری کند خود از آنجا بازگشت. این امر برای بنی خزاعه بسیار ناخوشایند و سنگین بود. آنان از این رفتار بسیار ناراحت شدند. بنی خزاعه بر بنی تمیم حمله کردند و در حالی که می گفتند اگر خویشاوندی میان ما نبود شما هرگز به شهرهای خود نمی رسیدید، آنان را از آنجا بیرون کردند. گفتند بی تردید از جانب پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم ما به آزمایشی دچار خواهیم شد، زیرا شما چنین رفتاری کردید و ما زکات ندادیم. شما از نماینده پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم روی گردان شدید و او را از گرفتن زکات اموال ما باز داشتید. از سوی دیگر حضرت بشر بن سفیان نزد پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم آمد و ایشان را از اوضاع آگاه ساخت. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند چه کسی این قوم را ادب خواهد کرد؟ نخستین کسی که لبیک گفت حضرت عیین بن حصن بود. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم او را با 50 سوار عرب به سوی بنی تمیم فرستادند، در حالی که در میان آنان هیچ یک از مهاجرین و انصار نبود. عیینه با یاران خود حرکت کرد. آنان شبها را راه می رفتند و صبحها پنهان می شدند تا آنکه به بیابانی رسیدند که بنی تمیم در آنجا اقامت داشتند و دامهای خود را می چراندند. هنگامی که بنی تمیم این سپاه را دیدند همه چیز را رها کرده و گریختند. از آنان 11 مرد، 11 زن و 30 کودک اسیر شدند که آنان را به مدینه آوردند و به فرمان پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در خانه حضرت
رمله بنت حارس جای دادند. پس از آن هیئتی متشکل از 80 یا 90 تن از بزرگان بنی تمیم به حضور پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم آمد. در این هیئت شاعران و خطیبان توانا و فصیح این قبیله نیز حضور داشتند. آنان در مسجد وارد شدند در حالی که مردم در انتظار پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم برای نماز ظهر بودند. اعضای هیئت گمان کردند که شاید پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم تأخیر کردند. پس برخی از آنان نزدیک حجره پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم رفته و با صدای بلند گفتند: ای محمد صلی الله علیه و آله و سلم، نزد ما بیرون آیید. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بیرون آمدند و با آنان سخن گفتند. سپس نماز ظهر را اقامه فرمودند و پس از نماز در حیاط مسجد نشستند. رئیس هیئت گفت: ما در شعر و خطابه با شما به مباهات میپردازیم و میخواهیم بدانیم که کدام قوم خطیب و شاعر برتری دارد. ما به خطیبان و شاعران خود افتخار میکنیم. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند: مباهات در شعر و سخن هدف بعثت من نیست. من برای این نیامدم که در شعر و سخن فخر بفروشم، بلکه هدف من وصل کردن مردم به خداوند متعال است. اما اگر هدف آمدن شما همین است، پس هنر خود را نشان دهید. اگر می‌خواهید بفرمایید، ما نیز پاسخ خواهیم داد. اعضای هیئت خطیب خود عطارد ابن حاجب را پیش فرستادند. او خطبه ایراد کرد. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به حضرت ثابت بن قیس بن شماس فرمودند که پاسخ او را بدهد. او خطبه بسیار قدرتمندی ایراد کرد که بر سخن دشمن چیره شد. حضرت حسان بن ثابت در آن هنگام در مجلس حضور نداشتند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم او را فرا خواندند. پس از آن شاعر هیئت زبرقان بن بدر اشعار خود را خواند. سپس پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به حضرت حسان فرمودند که در پاسخ او شعر بخواند. حضرت حسان بیدرنگ پاسخ او را با اشعار خود داد. هنگامی که حضرت حسان سخن خود را به پایان رساند، اعضای هیئت در میان خود نشستند. اقرع ابن حابس که همراه این هیئت آمده بود بی اختیار گفت: خطیب آنان از خطیب ما برتر است و شاعر آنان از شاعر ما بسیار برتر و والاتر است. آنان از ما بسیار پیشی گرفتند. پس از آن که گفتگوها پایان یافت، آنان اسلام آوردند. بر اساس برخی روایات حضرت اقرع بن حابس پیشتر اسلام آورده بود و این بار همراه هیئت دوباره به حضور پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم آمده بود. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم پس از اسلام آوردن بنی تمیم اسیران آنان را بازگرداندند و همگی را با بخشش‌ها و عطایا نواختند. بر اساس یک روایت به هر یک از اعضای هیئت 500 درهم عطا فرمود. عطارد بن حاجب که پیشتر از او یاد شد، پس از اسلام آوردن چادری را به عنوان هدیه به پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم تقدیم کرد. گفته می شود این چادر را کسری به او داده بود. گفتند این چادر از نوع عالی ابریشم بود که با نخهای طلا زینت یافته بود. هنگامی که صحابه لطافت و زیبایی آن را دیدند بسیار شگفت زده شدند و با دستان خود آن را لمس کردند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم با دیدن این حالت فرمودند: آیا از این چادر چنین در شگفتید؟ در بهشت چادرهای سعد بسیار نرمتر و بهتر از این است. حضرت میرزا بشیر احمد نیز در مورد این واقعه به گونه عمومی اظهار نظر کردند. ایشان فرمودند که پس از مدتی هنگامی که برای پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم از جای چند پارچه ابریشمی به عنوان هدیه آورده شد، برخی از صحابه با دیدن آنها از نرمی و لطافتشان
با شگفتی یاد کردند و آن را چیزی غیر معمول دانستند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند: آیا از نرمی آنها در شگفتید؟ به خدا سوگند در بهشت چادرهای سعد از اینها بسیار نرمتر و بسیار بهترند. این سخن پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در حقیقت به صورت استعاره بود و مقصود اشاره به مقام راحت و نعمت سعد در بهشت بود، نه اینکه مقایسه مادی میان چادرهای دنیا و نعمتهای بهشتی صورت گیرد. زیرا همان گونه که از قرآن کریم و حدیث شریف به طور اصولی دانسته می شود، نعمتهای بهشت را نمی توان با نعمتهای این دنیا قیاس کرد و نعمتهای بهشتی را نیز نمی توان به معنای مادی و دنیوی دانست. حقیقت آن است که الفاظی که در قرآن و حدیث درباره نعمتهای بهشت آمده‌اند تنها به صورت استعاره و تشبیه برای اشاره به کمال و عظمت آن نعمتها بیان شده‌اند. سپس مأموریت دیگری به نام سریه قتبه بن عامر است که در ماه صفر سال 9 هجری واقع شد. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم قتبه بن عامر را با 20 نفر به سوی قبیله خثم فرستادند. بر اساس یک روایت ایشان را به نواحی قباله فرستادند که در مسیر یمن و در سرزمین تهامه واقع است. شهر قباله میان مکه و آن ناحیه قرار دارد و فاصله آن تا مکه 8 روز راه، یعنی تقریباً 156 مایل است. بر اساس روایت دیگر ایشان را به نواحی بیشه فرستادند و دستور دادند که ناگهانی بر آنان حمله کنند. بی تردید آن مردم در حال شرارت بودند. در مسیر آنان مردی را گرفتند و از او پرسجو کردند، اما او خود را گنگ وانمود کرد. ولی هنگامی که به نزدیکی قبیله رسیدند، او با فریادهای بلند خواست قبیله خود را آگاه سازد. به سبب این فریب او را کشتند، چون قبیله آگاه شده بود. مسلمانان تا شب صبر کردند و چون هوا تاریک شد بر آنان حمله بردند. جنگ سختی در گرفت و از هر دو طرف بسیاری زخمی شدند و از دشمنان نیز شمار زیادی کشته شدند. حضرت قتبه شتران، بزها و زنان را به عنوان غنیمت به مدینه آوردند. پس از جدا کردن خمس، سهم هر یک از آنان 4 شتر یا 40 بز بود. به هر حال این حمله برای جلوگیری از شرارت‌های آنان لازم بود. سپس مأموریت سریه ضحاک بن سفیان کلابی ذکر شده است. این مأموریت به سوی قبیله بنو کلاب انجام شد و در ماه ربیع الاول سال 9 هجری واقع گردید. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم حضرت ضحاک بن سفیان کلابی را به سوی قبیله خودشان بنو کلاب در منطقه قرطاع فرستادند. قرطاع شاخه‌ای از قبیله بنو بکر بود که در فاصله 7 روز از مدینه منوره ساکن بودند. آنان در نجد در منطقه ذوالجلاوه با یکدیگر دیدار کردند. حضرت ضحاک پیام اسلام را به آنان رساند، اما قبیله از پذیرش آن سر باز زد و کار به جنگ کشید. مسلمانان اهل قرطاع را شکست دادند و غنیمت به دست آوردند. یکی از وقایع ایمان آفرین این مأموریت آن بود که سلم ابن قرط مردی کافر و از سران مخالفان بود، ولی پسرش اسید بن سلمه که مسلمان شده بود در سپاه مسلمانان حضور داشت. هنگامی که دشمن تاب مقاومت در برابر حمله مسلمانان را نیاورد و گریخت، در میان آنان پدر اسید یعنی سلمه نیز بود. اسید به تعقیب پدر پرداخت. پدر برای نجات جان خود با اسبش به آب پرید. اسید نیز به دنبال او رفت و بار دیگر پدرش را به اسلام دعوت کرد تا به هر طریقی پدرش را از دوزخ نجات دهد. اما پدر در پاسخ پسر را دشنام داد و ناسزا گفت،
چون پسر دید که پدر بر سرکشی و دشمنی خود پافشاری می کند، رگ‌های پای اسب او را برید و مرد دیگری آمد و او را کشت. با این حال روایت دیگری نیز وجود دارد که بر اساس آن هنگامی که اسید در مدینه اسلام آورد، پدر پیرش نامه‌ای برای او نوشت که در آن چند شعر نیز بود. در آن نامه از نافرمانی پسر در دوران پیری شکایت کرده و او را به سبب پذیرش اسلام سرزنش کرده بود و نوشته بود چه چیز باعث شد که پدر پیر خود را ترک کردی و اسلام آوردی؟ اسید پس از خواندن نامه پدر به حضور پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم رسید و ماجرا را عرض کرد و اجازه خواست تا پاسخی بنویسد. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به او اجازه دادند و او نامه‌ای تبلیغی برای پدرش نوشت. پدرش پس از خواندن آن نامه اسلام آورد. این روایت نیز در منابع آمده است. سپس مأموریت سریه حضرت علقمه بن مجزز به سوی جده ذکر شده است. ابن سعد نوشته است که این مأموریت در ماه ربیع الثانی سال 9 هجری واقع شد، در حالی که بر اساس برخی روایات دیگر در ماه صفر همان سال رخ داده است. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم آگاه شدند که گروهی از جنگجویان حبشی در ساحل جده فرود آمدند. بر اساس بعضی روایات آنان قصد داشتند علیه اهل مکه دست به راهزنی بزنند. در کتابی دیگر آمده است که این افراد از آن سوی دریا آمده بودند تا به مسلمانان آسیب برسانند. جده شهری است که در ساحل غربی مکه مکرمه و در کنار دریا واقع شده و تا امروز نیز یکی از شهرهای بزرگ حجاز است. فاصله میان مکه و جده 75 کیلومتر است و فاصله میان مدینه و جده تقریباً 250 مایل می باشد. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم حضرت علقمه را با 300 نفر به سوی آنان اعزام فرمودند. هنگامی که کسانی که از اهل حبشه در ساحل جده فرود آمده بودند از آمدن حضرت علقمه آگاه شدند. سوار کشتی‌های خود شدند و به دریا گریختند. حضرت علقمه تا یکی از جزایر آنان را تعقیب کرد. یکی از وقایع قابل ذکر این مأموریت چنین است که حضرت ابو سعید خدری روایت می کند رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم علقمه بن مجزز را فرمانده لشکری قرار دادند و من نیز در آن لشکر بودم. هنگامی که به مقصد رسیدیم و مأموریت پایان یافت، گروهی برای بازگشت زودتر از فرمانده خود اجازه خواستند. او به آنان اجازه داد و عبدالله بن حذافه سهمی را به عنوان امیر بر آنان گماشت. در طبیعت او شوخ طبعی بود. آنان در راه فرود آمدند و آتشی افروختند تا خود را گرم کنند. در سنن ابن ماجه آمده است که عبدالله سهمی گفت آیا من بر شما حقی ندارم که باید سخنم را بشنوید و اطاعت کنید؟ گفتند چرا؟ البته. گفت آیا هر چه فرمان دهم انجام خواهید داد؟ گفتند بله. پس گفت من به شما فرمان می دهم که در این آتش خود را بیفکنید. برخی برخاستند و آماده شدند تا در آتش بیفتند. چون دید که آنان واقعا آمادند گفت خود را باز دارید، زیرا من فقط با شما شوخی می کردم. هنگامی که بازگشتند مردم این ماجرا را برای پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بازگو کردند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند من امرکم منهم بمعصیت الله فلا تطیعوه، یعنی هرگاه یکی از امیران شما به نافرمانی خدا فرمان دهد و از او اطاعت نکنید. در روایت دیگر آمده است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند لا طاعت فی معصیت الله انما الطاعت فی المعروف، یعنی در نافرمانی خدا اطاعتی نیست، اطاعت تنها در کار نیک و معروف است. حضرت مصلح موعود رضی الله عنه نیز این واقعه را چنین بیان فرمودند که در اموری که مخالف شریعت باشند اطاعت جایز نیست.
رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم روزی یکی از صحابه را فرمانده گروه کوچکی از سپاه قرار دادند. در مسیر او سخنی گفت که برخی از صحابه به آن عمل نکردند. او خشمگین شد و گفت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم مرا بر شما امیر قرار دادند و فرمودند که هر کس از امیر من اطاعت کند از من اطاعت کرده است و هر کس از او نافرمانی کند از من نافرمانی کرده است. اکنون که من جانشین پیامبر اکرم هستم چرا از من نافرمانی کردید؟ صحابه گفتند ما از شما اطاعت خواهیم کرد. او گفت بسیار خوب، اکنون میبینم که آیا واقعا اطاعت میکنید یا نه. سپس دستور داد آتشی بیافروزند. چون آتش افروخته شد گفت خود را در آن بیفکنید. برخی آماده شدند اما دیگران آنان را باز داشتند و گفتند اطاعت تنها در امور شرعی است. او از احکام شریعت آگاهی ندارد. در آتش افتادن و جان دادن به این صورت جایز نیست، زیرا خداوند متعال فرمان داده است که خودکشی نباید کرد. هنگامی که این ماجرا به پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم گزارش شد، ایشان از کسانی تایید فرمودند که گفته بودند در آتش افتادن جایز نیست. سپس مأموریت سریه حضرت علی رضی الله عنه به سوی فلس بن تی نیز ذکر شده است. این مأموریت در ماه ربیع الثانی سال 9 هجری واقع شد. فلس بتی بود در ناحیه نجد که قبیله تی آن را می پرستید. آنان برای آن بت نذر و نیاز می کردند و حتی سلاح نیز به عنوان نذر تقدیم می نمودند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم حضرت علی را با 150 نفر از انصار که مرکب از 100 شتر و 50 اسب بودند برای ویران کردن بت فلس اعزام فرمودند. ویژگی این لشکران بود که جز حضرت علی همه از انصار بودند و هیچ یک از مهاجرین در میان آنان نبود. قبیله بنی تی از قبایل مشهور عرب بود و در نزدیکی شام ساکن بودند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم برای این مأموریت پرچمی بزرگ و سیاه و نیز پرچمی کوچک و سفید به حضرت علی عطا فرمودند. حضرت علی در صبحگاهان حمله کردند و بت فلس را ویران ساختند. شمار زیادی اسیر و اموال و دامها به دست مسلمانان افتاد. این قبیله حاتم طایی مرد سخاوتمند معروف عرب بود و در میان اسیران دختر او صفانه نیز حضور داشت. پسر حاتم عدی که رئیس قبیله بود گریخت و به سوی سرزمین شام رفت. حضرت علی ابو قتاده را بر اسیران و عبدالله بن عتیق را بر اموال و دامها ناظر گماشتند. پس از جدا کردن خمس برای پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بقیه غنایم میان سپاهیان تقسیم شد، اما دختر حاتم صفانه را در میان غنایم تقسیم نکردند و او را به مدینه آوردند. صفانه دختر حاتم طایی را همراه دیگر اسیران در خیمه‌ای در کنار در مسجد نبوی جای دادند. او زنی باهوش و باوقار بود. هنگامی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم از کنار خیمه او گذشتند، او به احترام برخاستند و عرض کرد ای رسول خدا، پدرم در گذشته و برادرم که سرپرست من بود گریخته است، پس بر من احسان فرمایید، خداوند نیز بر شما احسان خواهد کرد. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم پرسیدند سرپرست تو کیست؟ گفت عدی بن حاتم طایی. فرمودند همان که از خدا و رسولش گریخته است. سپس از آنجا گذشتند. روز بعد هنگامی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم دوباره از آنجا عبور کردند، صفانه همان سخن روز پیش را تکرار کرد. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم همان پاسخ روز پیش را فرمودند و رفتند و او ناامید شد. روز سوم هنگامی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم از کنار خیمه او گذشتند، حضرت علی نیز همراه ایشان بودند و از پشت سر می آمدند. حضرت علی به صفانه اشاره کردند که برخیزد و بار دیگر درخواست خود را مطرح کند. او فوراً با احترام برخاست و همان درخواست را تکرار کرد. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند درخواست تو را پذیرفتم، تو آزاد هستی، ولی در رفتن شتاب مکن. هنگامی که شخصی امین یافت شود، تو را همراه او نزد برادرت در شام خواهم فرستاد. در روایتی آمده است که او از پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم خواست تا بر او احسان فرمایند، یعنی او را آزاد کنند، و پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نیز بر او احسان فرمودند و آزادش کردند. نتیجه آن شد که او مسلمان گردید. در روایتی دیگر آمده است که او پیش از آزادی مسلمان شده بود و بلافاصله پس از آزادی ایمان خود را ظاهر کرد.
چند روز بعد گروهی از قبیله بنو غزاعه که قصد سفر به شام داشتند به مدینه آمدند. صفوانه از آمدن آنان آگاه شد و به حضور پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم عرض کرد که به آنان اعتماد دارد و خواست تا اجازه یابد همراه آنان به شام برود. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به او اجازه دادند و برایش لباس، مرکب و توشه راه فراهم کردند. او از مدینه حرکت کرد و به شام نزد برادرش عدی رسید. هنگامی که به شام رسید و با برادر دیدار کرد به او گفت تو با زن و فرزندت گریختی و خواهرت و ناموست را در آنجا رها کردی؟ عدی از این سخن شرمنده شد و عذرخواهی کرد. اندکی بعد عدی از خواهرش پرسید درباره محمد صلی الله علیه و سلم چه نظری داری؟ صفوانه که با دیدن اخلاق پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم مسلمان شده بود گفت به خدا سوگند گمان من این است که هر چه زودتر باید نزد او بروی. اگر او واقعا پیامبر است کسی که زودتر نزد او رود رستگار خواهد شد و اگر پادشاه است در هر حال از عزت و شرافت تو کاسته نخواهد شد. عدی گفت این رأی بسیار نیکویی است. پس فوراً آماده شد و به مدینه آمد. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در مسجد تشریف داشتند. عدی خود را معرفی کرد. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم او را با خود به سوی خانه بردند. در راه پیرزنی پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم را متوقف کرد تا با ایشان سخن گوید یا سوالی بپرسد. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم مدتی طولانی در کنار او ایستادند و با او سخن گفتند. عدی با دیدن این صحنه در دل گفت این شخص نمیتواند پادشاه باشد که چنین برای پیرزنی توقف کند. هنگامی که به خانه رسیدند پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بالش چرمی را که از برگ‌های خرما پر شده بود برای نشستن عدی پیش آوردند. عدی عرض کرد شما بر آن بنشینید. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند نه تو بر آن بنشین و خود بر زمین نشستند. عدی در دل گفت به خدا سوگند این شخص پادشاه نیست. سپس پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم با او سخن آغاز کردند و در باره دین و امور شخصیش پرسش‌هایی فرمودند. برخی از سخنان ایشان چنان بود که جز خود عدی کسی از آن آگاه نبود. از این رو عدی یقین کرد که ایشان واقعا پیامبر خداست و عرض کرد یقین دارم که شما واقعا رسول خدا هستید زیرا از امور پنهانی نیز آگاه شده اید. حضرت عدی روایت می کند که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند ای عدی اسلام بیاور تا در امان باشی. من گفتم من پیش از این پیرو دینی هستم. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند من دین تو را از خودت بهتر می دانم. گفتم چگونه ممکن است شما دین مرا از من بهتر بدانید؟ فرمودند آری من دین تو را از خودت بهتر می دانم. آیا تو پیرو دینی میان رغوسیه مسیحیت و سابعین نیستی؟ گفتم چرا چنین است؟ فرمودند آیا تو رئیس قوم خودت نیستی؟ گفتم بله. فرمودند آیا تو به سبب ریاست از غنیمت 1/4 سهم نمیگیری؟ گفتم بله میگیرم. فرمودند این در دین تو نیز برایت روا نیست که چنین بگیری. در این هنگام احساس شرمندگی و ندامت بر من چیره شد. سپس پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند ای عدی شاید فقر مسلمانان تو را از پذیرش این دین باز می‌دارد. به خدا سوگند به زودی چنان ثروتی جاری خواهد شد که کسی برای گرفتن آن پیدا نخواهد شد و شاید فراوانی دشمنان اسلام تو را از ورود به این دین باز می‌دارد. به خدا سوگند به زودی خواهی شنید که زنی بر شتر خود از حیره خود حرکت می کند تا به این خانه خدا کعبه برای زیارت آید و هیچ کس بیم نخواهد داشت. و شاید این نیز مانع توست که حکومت و قدرت در دست دیگران است. به خدا سوگند به زودی خواهی شنید که کاخهای سفید بابل برای مسلمانان گشوده شده و گنجینه های کسری باز شدند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم این سخنان را 3 بار تکرار فرمودند. عدی میگوید با دیدن خوشخویی پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم و شنیدن این سخنان مسلمان شدم. حضرت عدی خود ماجرای اسلام آوردن خیش را چنین بیان میکرد و میفرمود من خود دیدم که زنی بدون همراه از حیره بیرون آمد و برای طواف بیت الله آمد و من خود در سپاه فتح کسری حضور داشتم. پس از اسلام آوردن حضرت عدی در اجرای احکام اسلامی بسیار کوشا بودند. همیشه با وضو بودند و در ادای نماز بسیار مراقب و آماده بودند.
این سخن نیز دلالت دارد بر اینکه شرط محرم برای سفر حج در آن زمان به سبب شرایط خاص بود، چنانکه بارها توضیح دادم. زیرا حضرت عدی خود می‌فرمودند من با چشم خود دیدم که زنی از حیره تنها بیرون آمد و برای طواف کعبه آمد و همراهی نداشت و هیچ شرطی از محرم در آن نبود. اندکی پس از مأموریت حضرت علی هیئتی از قبیله تی به حضور پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم آمد و اسلام آوردند. سپس مأموریت سریه عکاشه بن محسن ذکر شده است که به سوی جناب بود. این مأموریت در ماه ربیع الثانی سال 9 هجری رخ داد. سریه حضرت عکاشه در میان قبایل عذره و بلا در شمال مدینه منوره و در نواحی اطراف جناب انجام شد. در برخی روایات نام این منطقه جباب نیز آمده است. جز این جزئیات بیشتری از این مأموریت نقل نشده است. تنها همین قدر ذکر شده که این سریه انجام شد. اکنون به برخی از مطالب مقدماتی درباره غزوه تبوک می‌پردازم. این غزوه در ماه رجب سال 9 هجری برابر با سپتامبر سال 630 میلادی واقع شد. پس از غزوه طائف در ماه رجب سال 9 هجری پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم برای این غزوه حرکت فرمودند. این آخرین غزوه در دوران حیات مبارک ایشان بود. تبوک در فاصله حدود 685 کیلومتری از مدینه قرار دارد. این غزوه به سبب توقف سپاه در کنار چشمه‌ای به نام تبوک به این نام معروف شد. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم هنگامی که نزدیک تبوک رسیدند به همراهان فرمودند انکم ستأتون غدا ان شاء الله عین تبوک، یعنی ان شاء الله فردا به چشمه تبوک خواهیم رسید. در قرآن کریم از غزوه تبوک به عنوان ساعة العسر یعنی زمان سختی یاد شده است. از این رو این غزوه را غزوه العسر نیز می‌نامند، زیرا مسلمانان در آن با دشواری‌ها و تنگناهای فراوانی روبرو شدند، از جمله گرمای شدید، مسافت طولانی، کمبود مرکب و کمبود شدید آب در مسیر. همچنین برای آماده سازی سپاه هزینه‌های بسیار اندک بود. به سبب این سختی‌ها سپاه را جیش الاسرا یعنی سپاه تنگی و دشواری نامیدند. این غزوه را همچنین غزوه الفاضحه نیز میگویند. در زبان عربی فضاحت به معنای رسوایی و آشکار شدن است و چون در این غزوه حال بسیاری از منافقان آشکار شد و موجب رسوایی آنان گردید، این نام نیز بر آن نهاده شد. علل و عوامل و پیش‌زمینه‌های غزوه تبوک چه بود؟ در واقع مردم مدینه همواره از جانب نیروهای خارجی به ویژه از سوی قبیله بنو غسان که تحت حمایت رومیان بودند در بیم و هراس حمله قرار داشتند. گزارش‌هایی نیز وجود داشت که نشان می‌داد رومیان و غسانیان هر دو در حال آماده سازی برای جنگ هستند. درباره خطر و بیم حمله غسانیان حضرت عمر رضی الله عنه خود بیان فرمودند که ما همواره از حمله غسانیان بیم داشتیم، یعنی همیشه این نگرانی و تصور را داشتیم که همین حالا حمله خواهند کرد. سبب فوری جنگ تبوک طبق روایت چنین بود که گروهی از تاجران که از شام برای فروش روغن زیتون به مدینه آمده بودند به مسلمانان خبر دادند که رومیان در شام لشکری عظیم گرد آوردند و هرقل برای آن سپاه و متحدانش هزینه 1 سال را فراهم کرده است. به این سپاه قبایل لخم، جذام، عامله و غسان و دیگر قبایل مسیحی پیوسته بودند و پیش قراولان آنان تا منطقه بلغا رسیده بودند. بلغا ناحیه‌ای است در سرزمین شام که میان دمشق و وادی‌القری قرار دارد. سبب دیگر این غزوه طبق روایتی دیگر آن بود که مسیحیان عرب به هرقل نوشتند که شخصی که ادعای نبوت کرده بود یعنی محمد صلی الله علیه و سلم از دنیا رفته است نعوذ بالله و یارانش گرفتار قحطی شدند و اموال و دامهایشان نابود گشته است و اکنون بهترین فرصت برای حمله به آنان و غلبه دادن مسیحیت است. پس هرقل یکی از سرداران خود را با سپاهی 40,000 نفری روانه کرد. نام آن سردار قباز بود یا زناد ذکر شده است. هنگامی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم از حرکت این سپاه آگاه شدند، فرمان آماده سازی سپاه اسلامی را صادر فرمودند. سبب اصلی این غزوه چنین به نظر می‌رسد که پس از فتح مکه و پیروزی عبرت آموز مسلمانان بر قبیله نیرومند بنو هوازن در جنگ حنین و پس از آن که مسلمانان بر بیشتر قبایل اطراف عربستان چیره شدند، یهودیان، مسیحیان و منافقان بار دیگر گرد هم آمدند و چون دیدند همه تلاش‌هایشان بی‌ثمر مانده است،
تصمیم گرفتند از قدرت بزرگ آن زمان یعنی امپراتور روم یاری بخواهند. آنان نقشه بزرگ و خطرناک ترک کردند. از یک سو با قیصر روم تماس گرفتند و او را آماده ساختند تا سپاهی برای نابودی مسلمانان بفرستند و از سوی دیگر منافقان در مدینه شایعه پراکندند که قیصر روم سپاه خود را روانه کرده تا محمد صلی الله علیه و آله و سلم و همه مسلمانان را در مدینه نابود کند. هدف منافقان و دشمنان این بود که یا پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم برای مقابله با روم از مدینه به سوی شام حرکت کنند و در نتیجه سختی راه و دشواری سفر موجب آسیب یا نعوذ بالله هلاکت ایشان گردد، یا در صورت رویارویی با سپاه روم مسلمانان شکست بخورند و اسلام از میان برود. به هر حال این آرزوی آنان بود. جزئیات بیشتر این واقعه انشاءالله در آینده بیان خواهد شد. امروز در ربوه بر مسجد مهدی که در گلبازار واقع است حمله تروریستی صورت گرفته است و 5 یا 6 نفر از برادران ما زخمی شدند. 2 نفر از آنان به شدت مجروحند و تحت عمل جراحی بودند. خدا کند که حالشان بهتر شده باشد. خداوند متعال بر همه زخمیان فضل فرماید. از میان تروریست‌ها یکی به دست نیروهای امنیتی ما کشته شده و یکی گریخته است. تا این لحظه گزارش‌ها همین است و جزئیات بیشتر بعداً خواهد رسید. خداوند متعال این تروریست‌ها قانون شکنان و دشمنان جماعت را به زودی نابود کند. دولت پنجاب و وزیر اعلی آن ادعا می‌کند که در پنجاب 100% جرایم کنترل شده و هیچ مجرمی باقی نمانده است. اما حملاتی که پی در پی بر احمدیان صورت می‌گیرد، قتل‌ها، شهادت‌ها، جراحت‌ها و آتش زدن اموالشان را گویا جرم حساب نمی‌کنند. خداوند متعال به این حکومت‌ها نیز عقل دهد تا انصاف و عدالت را رعایت کنند و به زودی نشانه‌ای روشن به نفع جماعت ظاهر سازد. آمین. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.